سلام به همگی، وقتتون بخیر، خسته نباشید. به یه ویدیو یوتیوب دیگه با من خیلی خوش اومد. امروز میخوام راجع به کارهایی صحبت کنم که هفته آخر منتهی به کنکور اگر انجام میدادم رتبه‌ام خیلی تغییر میکرد و اگر زمان برمیگشت عقب حتما اون کارا رو انجام میدادم. یه نکته خیلی مهم و یه تقلب ریزی هم برای مرورتون هست که آخر ویدیو بهتون میگم. کار اولی که انجام میدادم این بود که ساعت خوابمو تنظیم میکردم. شاید فکر کنید که خب خیلی اهمیت نداره، شب کنکور شما میتونید ساعت خوابتون رو تنظیم کنید، زود بخوابید. ولی نکته مهم و تجربه‌ای که بقیه داشتن نشون میده که اگر شما هفته آخر منتهی به کنکورتون ساعت خواب درستی نداشته باشید، یعنی شب بیداری داشته باشید، صبح زود از خواب بیدار نشید، روز کنکور هم نمیتونید اون ساعت تمرکز لازم رو داشته باشید و به نظرم این مهمترین نکته است. دومین کار انجام ندادن تخمین رتبه است. خیلی بین بچه‌ها باب شده که وقتی یه آزمونی میزنن که مشابه کنکوره یا آزمون کنکورای سال 98 به بعد رو میزنن، میرن تو سایت‌های تخمین مختلف برای خودشون تخمین رتبه انجام میدن. حالا اون رتبه میتونه خیلی خوب باشه، دانش آموز رو امیدوار بکنه، یا میتونه بد باشه و کلاً انگیزه دانش آموز و اعتماد به نفسش رو بگیره. من به دانش آموزا و کسایی که این هفته کنکور دارن پیشنهاد میکنم که اصلا سراغ تخمین رتبه نرید و هیچ آزمونی که بخواد یه رتبه‌ای به شما بده رو ندید. خیلی باعث میشه که اعتماد به نفستون ضعیف بشه، خیلی باعث میشه که سر جلسه کنکور به خودتون باور نداشته باشید، از سر سوالای حتی آسون هم رد بشید. خیلی از بچه‌ها براشون این مورد پیش اومده که بعد از سر جلسه آزمون که میان میگن ما خیلی از این سوالا رو بلد بودیم ولی از سوالا رد شدیم خیلی راحت، به خاطر اینکه اعتماد به نفس کامل و کافی برای اینکه اون سوالا حل کنن نداشتن و این ممکنه برای این به وجود اومده باشه که هفته قبلش تخمین رتبه‌ای داده باشن یا یه آزمونی داده باشن که خیلی براشون مطلوب نباشه و اعتماد به نفسشون گرفته شده باشه. اصلا پیشنهاد میکنم که شما فقط تا فردا آزمون جامعه رو شرکت کنید، یعنی تا روز دوشنبه. هر آزمون جامعه که براتون مونده و میخواید بزنید رو تا روز دوشنبه بدید و بعد از اون دیگه آزمون جامعه ندید و فقط مرور کنید. حالا بعدش میریم سراغ مرور که مهمترین بخش امروزمونه. اگر برای کنکورتون دغدغه دارید و این سبک ویدیوها رو دوست دارید، ممنون میشم کانال رو سابسکرایب کنید و هر سوالی هم داشتید زیر کامنت ها برام بنویسید. نظراتتون رو میخونم و خیلی خوشحال میشم از اینکه برام نظر میذارید و انرژی مثبت میدید. مرحله بعدی و مهمترین مرحله مروره. شما باید تمام مطلبایی که توی این مدت 6 ماه یا 1 سال خوندید و توی حدوداً 3 یا 4 روز مرور کنید. خب خیلی حجم مطالب زیاده و قاعدتاً هم امکان پذیر نیست این حجم مرور. خب باید چی کار کنیم؟ چجوری باید مرور کنیم؟ ببینید، برای دروسی مثل زیست شناسی، شیمی و دروسی که متن محوره مثل زمین شناسی شما باید حتما متن کتابو قبل از کنکور مرور کنید. حالا مرورتون میتونه به این روش باشه که از روی کتاب بذارید بخونید و آروم نکته هاتون رو مرور کنید. میتونید نکته هایی که توی کلاسوراتون یا دفتراتون نوشتید رو مرور کنید یا میتونید از جزوات نکته و تست یا کلاسایی که شرکت کردید استفاده کنید. این دیگه بستگی به خودتون داره، ولی حتما متن باید مرور بشه. حالا در ادامه چند تا روش هم بهتون میگم که چطور میتونید بهتر مرور کنید. برای ریاضی و فیزیک و درسایی که بیشتر حالت مسئله محور دارن شما حتما باید فرمولا رو مرور کنید. حالا بهتره که مرور کردن فرمول ها چه روزی باشه. اگر روز جمعه کنکور داری، چهارشنبه و پنجشنبه رو اختصاص بدید یک قسمتش رو به مرور فرمول ها، چون ممکنه که از یادتون بره و به خاطر به یاد نداشتن حتی یک فرمول شما یک سوالی که قبلا حتی نمونه‌ش هم دیدید رو از دست بدید. پس این نکته رو اصلا فراموش نکنید که درس‌هایی که فرمول محورن رو حتما مرور کنید. یه نکته مهم هست راجع به درس زمین شناسی که خیلی از بچه‌ها جدی نمیگیرنش و اصلا یکی از عواملی که باعث شد امروز بخوام ویدیو براتون ضبط کنم همین درس زمین شناسیه. درس زمین شناسی ضریب 1 داره بر تجربی‌ها. خب در برابر درس زیست شناسی که ضریب 12 داره، بچه‌ها میگن که خب بهتره که وقتمون رو بذاریم برای مرور زیست و اصلا سراغ زمین شناسی نریم. ولی این اشتباه ترین کاریه که یک دانش آموز کنکوری میتونه انجام بده. زمین شناسی ضریب کمی داره
ولی در مقابل تراز خیلی خوبی میده. یعنی ترازی که جابجا میکنه ممکنه حتی شهر و یا دانشگاه و یا رشته شما رو جابجا بکنه و حجم کتابش خیلی کمه. اصلا مثل زیست شناسی نیستش که 6 ماه 1 سال وقت بخواد که به تسلط برسید. شما حتی با دیدن یک همایش زمین شناسی میتونید زمین شناسی رو یه درصد مطلوبی بزنید. حالا درصد مطلوب منظورم این نیستش که شما بیاید زمین شناسی رو 80 90 یا 100 بزنید توی یه هفته، نه. حتی اگر بتونید زمین شناسی رو 40 یا 50% بزنید، از یه بازه خیلی زیادی از داوطلبا جلو میمونید و بهتون تراز خیلی زیادی میده. مرحله بعدی که سوال خیلی از بچه‌هاست این که همایش‌ها رو باید چیکار کنم؟ اگر بخوام مرورم با همایش‌ها باشه باید به چه صورتی پیش برم؟ اصلا کدوم همایش بهتره که ببینمش؟ خب همایش‌ها خیلی خوبن برای دانش آموزی که تا یک جایی مرور کرده و تا یک جایی خونده و الان وسط مرور کردنش به مشکل برخورده، تایم کمی آورده، نمیتونه حجم زیاد مطالب رو برای خودش مرور کنه و نمیدونه که با این همه مطلب باید چی کار کنه. خب همایش خیلی به درد همچین دانش آموزی میخوره و همچنین دانش آموزایی که مطلقاً هیچی نخوندن و میخوان حتی شده درصد کمی رو توی کنکور به دست بیارن. به نظر من برای این دو گروه بسیار بسیار همایش‌ها میتونن مفید باشن. حالا سراغ کدوم همایش‌ها بریم؟ برای درس زیست شناسی من همایش دکتر حنیف عظیمی رو خیلی پیشنهاد میکنم، به خاطر اینکه هم متن مرور میشه، هم نکته ها مرور میشن و هم سوالهای سالهای قبل رو هم حل کردن. همایششون همایش بسیار کامل و جامعیه و باعث میشه که همه نکته ها براتون مرور بشه. برای شیمی من از همایش دکتر فراهانی استفاده کردم و به بچه هم پیشنهادش میکنم، به خاطر اینکه مخصوصا همایش حفظیات تمام حفظیات کتاب شیمی 3 سال رو پوشش میده. خب خیلی حجم کار شما کمتر میشه. درست ساعت همایش ها زیاده، ممکنه که تایم زیادی از شما بگیره و خیلی نتونید به بقیه درس ها برسید، ولی به نظر من ارزش داره که ببینیدش. برای ریاضی و فیزیک من خودم از همایشی استفاده نکردم، ولی برای فیزیک تعریف همایش استاد میرحسینی رو خیلی شنیدم و برای ریاضی هم تعریف همایش استاد کرمی. بازم تاکید میکنم برای این 2 درس من خودم همایشی استفاده نکردم، ولی اگر شما میخواید همایشی ببینید همایش این دو تا استاد رو بهتون پیشنهاد میکنم. یه نکته مهم برای درس فیزیک هست که اصولا سوالای درس فیزیک خیلی توی کنکور تکرار میشن. یعنی ممکنه سوالی که توی کنکور 401 مطرح شده امسال هم مطرح بشه و اصولا سبک تست های کنکور در فیزیک به صورت ثابتی بوده و خیلی افزایش سطح یا کاهش سطح نداشته. برای همین خیلی خیلی پیشنهاد میشه که توی این چند روز اگر فرصت داشتید سوالهای کنکورای نظام جدید، یعنی کنکورای از 98 به بعد رو برای درس فیزیک حتما یه دور حل کنید. حالا اگر فرصت حل کردنش هم ندارید میتونید از ویدیوی تحلیل اساتید که توی اینترنت قرار گرفته اگر سرچ کنید میارید استفاده کنید. خیلی به افزایش درصدتون کمک میکنه. و یه نکته مهم راجع به فیزیک هست که به نظرم واقعا برای کسایی که صفرن یا درصد پایینی دارن کمک کننده است. حفظیات فیزیک توی سالهای اخیر مخصوصا از کنکور 402 به بعد حدوداً 13% فیزیک رو به خودش اختصاص میده. خب شما تصور کنید 13% فیزیک رو میتونید توی این چند روز به دست بیارید. خیلی عالیه و رسیدن بهش هم خیلی راحته. برای همین پیشنهاد میکنم که این 13% حتما جدی بگیرید. بچه‌ها ممکنه شما بگید که 10% یا 20% خیلی برای کسی که صفر فرق نمیکنه، ولی همین 10% ها، همین 13% ها باعث میشه که شما از هزاران داوطلب جلو بیفتید. و یه نکته مهمی راجع به کنکور اردیبهشت هست که خیلی از بچه‌ها جدی نمیگیرنش، میگن خب ما کنکور تیر رو داریم، خیلی برامون مهم نیستش که کنکور اردیبهشت چه اتفاقی میفته. ولی نکته مهم اینه که کنکور اردیبهشت به دلیل آماده نبودن اکثر داوطلبا تراز بیشتری میده. این رو در کنکور دی 401 و کنکور اردیبهشت 403 هم مشاهده کردیم. یعنی دیدیم که تفاوت سطح تراز بسیار زیادی داشتن. خب برای همین اگر شما توی کنکور اردیبهشت 13% بزنید و اگر در کنکور تیر هم با سطح مشابه، تاکید میکنم با سطح مشابه 13% بزنید، کنکور اردیبهشت ممکنه به شما تراز بیشتری بده.
پس کنکور اردیبهشت رو خیلی جدی بگیرید و فکر نکنید که توی این چند روز نمیتونید هیچ چیزی رو تغییر بدید. هنوز هم فرصت برای بهتر کردن رتبتون هست. فرق نمیکنه چه رتبه‌ای هستید الان. اگر الان آمادگیتون در حد رتبه 80000 میتونید این رتبه رو به 40000 برسونید. اگر 40000 میتونید اینو به 20000 برسونید و به رشته‌هایی مثل مامایی آزاد، پرستاری آزاد، رشته‌هایی مثل اتاق عمل، علوم آزمایشگاهی فکر کنید. با این وجود که تا تیر هم شما فرصت دارید و حتی با این کنکور اردیبهشت هم میتونید این رشته ها رو قبول بشید. رشته های خیلی خوبی هستن و جدی گرفتن کنکور اردیبهشت به همین دلیله و این چند روز هم ممکنه سرنوشت شما رو عوض کنه. خیلی از دانش آموزا هستن که امیدی نداشتن پارسال، ولی با همین کنکور اردیبهشت تونستن کنکور رو تموم کنن و به چیزی که میخوان برسن، ترازی که میخوان رو بگیرن و با خیال راحت برن سراغ نهایی ها. نکته مهم که اگر از سر جلسه کنکور اردیبهشت ناراحت بیرون اومدید، اگر نتونستید سوالا رو پاسخ بدید، اگر نتونستید نتیجه تلاش هاتون رو بگیرید، اصلا ناامید نشید. 2 گروه داوطلب سر جلسه کنکور اردیبهشت وجود دارن و بعد از اون که یک گروه هستن که خوب خوندن و نتیجه میگیرن و خیلی خوشحالم هستن و گروه دیگه که میان از جلسه بیرون و خیلی ناامید شدن، خیلی حالشون بده و دیگه ادامه نمیدن، نمیخونن، نه برای نهایی نه برای کنکور تیر و واقعا آسیب میبینن. شما خیلی فرصت خوبی دارید، هم برای جنبندی، هم برای اینکه یک بار دیگه زندگیتون و سرنوشتتون و آرزوهاتون رو نجات بدید و اینکه امیدوارم که از ویدیو خوشتون اومده باشه. خیلی خوشحال شدم که تونسته باشم بهتون کمکی کرده باشم. وقت همگیتون بخیر.